اگر تا به امروز فکر می‌کردید که باقلوا درست کردن کار سختیه، میخوام با این آموزش نظرتون رو به کل عوض کنم. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. قراره با هم باقلوا ترکی خوشگل و خوشمزه آماده کنیم که فوق‌العاده دلبره. بدون نیاز به مهارت و وسایل پیچیده به راحتی میتونید باقلوا رو آماده کنید. بریم که با هم درستش کنیم. دوستان، من برای آماده کردن این باقلوا که حدوداً 40 تا دونه باقلوا میده، از نصف مقدار رسیپی استفاده میکنم. یعنی من رسیپی رو نصف کردم و با این مقدار 40 تا دونه باقلوا داشتم. 25 گرم کره سرد رو داخل ظرف میندازم به همراه نصف عدد تخم مرغ و 49 گرم حدوداً 50 گرم ماست تازه، 50 گرم آب، 30 گرم روغن مایه که تمام این مواد رو من داخل لیوان فرانسوی ریختم برای اون عزیزانی که ترازو ندارن و میخوان با لیوان اندازه بگیرن. یک قاشق غذاخوری سرکه سفید رو هم اضافه کردم و در حدی که همه مواد با هم مخلوط بشن هم میزنم. حدوداً 1 دقیقه با همزن دستی هم بزنید کافیه. بعد از اون 5 گرم معادل 1 قاشق شربت خوری سرپر بیکینگ پودر میریزم داخل مواد و مجدد هم میزنم. برای این مقدار من بین حدود 2 تا 2.5 لیوان فرانسوی آرد نیاز دارم که میشه حدود 220 تا 250 گرم به همراه نصف قاشق چایخوری نمک. یک بار الک میکنم و به موادم کم کم اضافه میکنم. اگر کره با موادتون کامل حل نشده بود هیچ ایرادی نداره، آرد رو اضافه کنید. هم بزنید و کم کم این آرد رو باید اضافه کنید. به یک بار اضافه کردن آرد ممکنه که خمیر شما خشک بشه چون میزان آبخوری آردها با هم متفاوته. آرد رو همونطور که میبینید من کم کم اضافه میکنم و بعد همزن رو کنار میذارم و خمیرم رو حدود 3-4 دقیقه ورز میدم تا زمانی که خمیر به حالت یک دستی در بیاد و یه خمیر کاملا نرم و لطیفی داشته باشم. این خمیر فوق‌العاده لطیفه، مثل دنبه میمونه. دوستان، اگر که همه آرد رو استفاده کردید و دیدید که خمیرتون خیلی چسبنده است، به ورز دادن ادامه بدید. زود بهش آرد اضافه نکنید. اما اگر دیدید که حتی با ورز دادن هم چسبندگی خمیر از بین نمیره، اون موقع میتونید قاشق قاشق و کم کم بهش آرد رو اضافه کنید تا به این بافتی که نشونتون دادم برسید. بافت خمیر باید کاملا یک دست و لطیف باشه. این خمیر خیلی نرمه. نشاسته ذرت رو روی سطح کار میپاشم و خمیر رو به 10 قسمت چونه میکنم. برای آردپاشی بین خمیر و یا روی سطح کارتون از آرد سفید استفاده نکنید. حتما از آرد نشاسته ذرت استفاده کنید. نشاسته ذرت یه پودر کاملا سبک، سفید رنگ و فوق‌العاده لطیفیه که با آرد ذرت کاملا متفاوته. حتما به این نکته دقت کنید. چونه ها رو بعد از اینکه 10 قسمت گرفتم روی چونه ها رو میپوشونم و سطح کارم رو با نشاسته ذرت میپوشونم و خمیر رو روی این نشاسته باز میکنم. خمیرتون باید خیلی خوب آغشته به نشاسته ذرت کنید. از ریختن نشاسته ذرت نترسید. خمیر باید زیر و روش کاملا آغشته به این نشاسته ذرت بشه. خمیر رو من باز میکنم به قطر حدوداً 15 تا 18 سانتی، دیگه بستگی به خودتون داره. باز کنید و تمام این چونه ها رو که باز کردید داخل یه بشقاب این خمیرهای باز شده رو بچینید. لابلای خمیرتون نشاسته ذرت بزنید که موقعی که میخواید خمیرها رو از هم جدا کنید به هم نچسبن. ببینید به این شکل. من کف ظرف رو یه مقدار نشاسته ذرت ریختم و خمیرها رو یکی یکی باز میکنم تا انتها، تا همه گلوله ها باز بشه. همونطور که میبینید تمام گلوله ها رو من باز کردم. روی کار رو بازم نشاسته ذرت میریزم، روی اون رو با نایلون و یه پارچه میپوشونم و حدوداً 10 تا 12 دقیقه استراحت میدم.
بعد از اون مجدد سطح کار رو کاملا آغشته به نشاسته ذرت میکنم و خمیرم رو روی سطح کار میندازم و روی مابقی خمیرها رو دوباره میپوشونم که خمیرایی که دارم داخل بشقاب خشک نشن. روی سطح خمیر رو خوب نشاسته ذرت بریزید. ببینید به هیچ عنوان نترسید خمیرتون خشک نمیشه. این خمیر فوق‌العاده لطیفه و به هیچ عنوان پاره نمیشه. کامل باید این خمیر رو با وردنه بازش کنید. اگر بتونید از وردنه هایی که مخصوص باقلوا هست استفاده کنید کارتون خیلی راحت تر میشه. از تمام قسمت های این خمیر که اگر به صورت یه دایره در نظرش بگیریم، من وردنه رو میذارم، این خمیر رو دور وردنه لول میکنم و همونطور که میبینید با حرکت باز و بسته شدن این خمیر باز میشه و کاملا یه خمیر نازک خواهید داشت. این کار رو باید در حدی انجام بدید که خمیر شما مثل یک کاغذ کاملا نازک باز بشه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید خمیرتون رو به 4 قسمت یا به 6 قسمت تقسیم کنید. بعد تمام قسمت ها رو روی همدیگه بندازید. مجدد از لبه بیرونی این دایره من وردنه رو میذارم و این خمیر رو که 4 تا قسمت روی هم هست دور این وردنه میپیچم و به همین شکل که میبینید با دست این خمیر رو به هم فشرده میکنم تا به حالت پیلیسه در بیاد. به این شکل. حالا خمیرم رو یک لایش رو بر میدارم و به این شکل که میبینید وردنه رو میذارم و لایه خمیر رو روی وردنه میندازم و از پودر گردو استفاده میکنم. من از پودر گردو و یه مقدار پودر هل برای این مغز باقلوا استفاده کردم. حتما مغزیجاتی که استفاده میکنید حالت پودری داشته باشه، درشت نباشه که شکل شیرینی شما به هم نریزه. بعد به این شکل که میبینید رولش میکنیم و بعد از دو طرف خمیر رو به هم دیگه نزدیک میکنیم تا به حالت پیلیسه در بیاد. بعد از داخل وردنه بیرون بیارید و داخل ظرفی که میخواید باقلوا رو بچینید قرار بدید. من کف و دیواره های ظرف رو چرب میکنم، باقلوا رو همینطور که میبینید چیدم و روی باقلوام رو با کره‌ای که آب شده و کف روی کره رو گرفتم رومال میزنم. بعد از رومال این شیرینی رو داخل فری که از قبل با دمای 170 تا 180 درجه گرم کردید قرار بدید. به مدت 40 تا 50 دقیقه فقط مدت پخت این باقلوا بستگی به گرمای فر شما داره. بعد از نیم ساعت حتما چک کنید. اگر زیر شیرینیاتون طلایی شده بود میتونید گریل پایین رو خاموش کنید و 5 دقیقه گریل بالا روشن باشه تا روی باقلوا هم طلایی بشه. توی این فاصله 1.5 لیوان آب، 1 لیوان شکر رو میذاریم داخل قابلمه با حرارت متوسط تا کاملا شکر داخل آب حل بشه و بعد 1 قاشق غذاخوری آب لیموی تازه بهش اضافه میکنیم و مقداری زعفرون و اجازه میدیم 10 دقیقه‌ای بجوشه و یه مقدار به قوام بیاد. و بعد شهدمون رو میذاریم کنار تا یه مقدار خنک بشه و شهدی که ولرم هست رو به باقلوایی که داغ هست اضافه میکنیم. اجازه بدید باقلوا 10-12 ساعت داخل شهد بمونه تا کاملا شهد رو به خودش بکشه و طعم باقلواتون عالی بشه. یه نکته دیگه این که میزان شهدی که داخل ظرفتون میریزید باید تقریبا نزدیک به سطح باقلوا بیاد. شهد رو کم نریزید چون توی این مدت کاملا باید جذب خمیر بشه و اگر شهدتون کم باشه باقلوای شما خشک میشه. پس موقع اضافه کردن شهد به باقلوا به این نکته حتما دقت کنید. اگر به این سبک آموزش‌ها علاقه‌مندید پیشنهاد می‌کنم که دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.